تبانی بود یا نه، اصلا نتیجه این بازی داخل زمین رقم خورد یا بیرون زمین. امروز میخوام راجع به یکی از بازی‌های از یورو 2004 صحبت کنیم که هنوز مشخص نیستش که نتیجه این بازی چگونه رقم خورد. آیا دست‌های پشت پرده باعث شد که یکی از تیم‌های بزرگ این تورنمنت حذف بشه یا نه؟ فوتبال یه ورزش پرشور و هیجان انگیزه، ولی یه سری آدم سودجو با تبانی سعی میکنن نتیجه رو به نفع خودشون عوض کنن. مثلا بعضی وقتا یه تیم به یه داور رشوه میده تا پنالتی بگیره یا یه بازیکن حریف رو اخراج کنه و بعضی وقتا هم دوتا تیم توی تورنمنت با هم توافق میکنن نتیجه‌ای بگیرن که به سود جفتشون تموم میشه. مثال‌های زیادی از تبانی تو فوتبال کشورهای مختلف وجود داره. تو سال 2006 ثابت شد که یوونتوس و چند تیم دیگر ایتالیایی با داوران و مقامات تبانی کردند. در نتیجه این رسوایی که کالچوپولی نام گرفت، بانوی پیر به دسته دوم سقوط کرد. تبانی همیشه قسمت تاریک مستطیل سبز بوده و پولهای کلان پشت پرده به قدری وسوسه کننده هستن که بعید حالا این مشکل بزرگ ریشه کم بشه. وقتی هر روز یورو 2004 میشه، همه یاد قهرمانی یونان تو این بازی میفتن و اینکه پرتغال با اون تیم پرستاره تو زمین خودش نتونست قهرمان شه. اما امروز میخوام راجع به یکی دیگه از اتفاقای یورو 2004 صحبت کنیم که کمتر راجع بهش صحبت شده. حسین جان، قضیه این بازی چی بود؟ ببین وقتی راجع به ایتالیا 2004 میخوایم صحبت کنیم، اولا که ایتالیا توی یورو 2004 تو گروه دانمارک، سوئد و بلغارستان بود. از این گروه هاست که اسمش گروه مرگ نمیذارن هیچ وقت این تیم‌ها رو، ولی صعود کردن از همچین گروه‌های خیلی سخته. تیم‌ها توی یه سطحن تقریبا. بازی اول ایتالیا جلوی دانمارک 0-0 میشه، اما صحنه‌ای که توش به وجود میاد، حرکت زشتی که توتی انجام میده، پولسن و آب دهن به صورتش میندازه، درسته که داور نمیبینه این بازی قصر در میره، اما از روی ویدیو توتی رو 3 جلسه محروم میکنه. این محرومیت توتی باعث میشه که تیم ملی ایتالیا واقعا برای بازی دوم و سومش به مشکل بخوره. بازی دوم جلوی سوئد، ایتالیای تراپاتونی، ایتالیایی که پر از مهره، پر از ستاره، ویری، دل پیرو، کاناوارو، اصلا واقعا تیم دوست داشتنی بود، اما هم تو جام جهانی 2002 با اون شکل داوریا و اتفاقای خارج زمین، هم توی این یورو اسیر یه سری حواشی شد. توی بازی دومشون جلوی سوئد گل اولو کاسانو میزنه، یکی جلو میفتن، اما یه گل از زلاتان میخورن که اصلا زلاتان از اونجا میشه زلاتان، همه میشناسنشو. گل عجیب غریبی که میزنه. البته گل اشتباه بوفون هم بود، یعنی حالا زلاتان همه شما نگاه کن، دفاعی که باش تنه به تنه است، خطا میاد بکنه، اصلا خروجی که بوفون میکنه اینجا دیگه واقعا کی فکرش میاد اون شکلی. فکر کنم اولین بار خطایی هم نکرد، یعنی بدون خطا. یه گلی بود که باید زده میشد، از این گلا که تو تاله مثلا این بازیکن بود. این بازی 1-1 میشه. کار ایتالیا میرسه به بازی سوم جلوی بلغارستان، در صورتی که از بین سوئد و دانمارک توی بازی سوم یکیشون برنده میشد، صعودش قطعی میشد، اون وقت ایتالیا بلغارستان رو میبرد، میتونست به مرحله بعد صعود کنه. اما بازی سوئد و دانمارک به شکل عجیبی 2-2 میشه. این گلیه که سوئدی‌ها دقیقه 85-6 میزنن، بازی 2-1 باخته رو 2-2 میکنن. این طرف 2-2 میشه، اون طرف ایتالیا تا دقیقه 94 با بلغارستان 1-1 کرده. دقیقه 94 ایتالیا گل 2-1 رو میزنه، اما چون این بار این طرف بازی 2-2 شده بود. الان منظورت این صحنه در واقع واکنشی که دروازه‌بان داره مشکوکه؟ نه، کلا جریان بازی مشکوک بوده، یعنی انگار که اومده بودن برای تصویر. اصلا یه پلاکاردی دست تماشاچی‌ها هست، الان اگه تصویرش بیاد روش نوشته 2-2 نوردیک ویکتوری، یعنی اینا اصلا انگار از قبل گفته بودن که این بازی رو 2-2 کنید، بای بای ایتالیا. یعنی که چون هر دو تا تیم هم تو بازی قبلی، اون دانمارک که اون اتفاق افتاده بود بازی با ایتالیا، سوئد هم که برای صعود یعنی دنبال صعود کردن بودن، این شایبه به وجود اومد که این بازی تبانی بوده. عمدن هم نتیجهشو 2-2 کردن که دیگه با این نتیجه 2-2 قطعا ایتالیا حذف میشه، نه با تفاضل گل نه با گل زده، هیچ جوره ایتالیا شانس صعود نداشته. اما نکته که مهمتره اینه که ایتالیای دوست داشتنی، پرمهره، این گل اولشونه. ببینید اون بازی ایتالیا اومده بود که یعنی هر جور شده با چنگ و دندون بلغارستان رو ببرن صعود کنن، اما اینجا هم کارشون به مشکل خورد. یعنی خود ایتالیا هم اونقدر اقتدار نداشت که مثلا بیاد الان به بلغارستان 4 تا گل بزنه.
اون طرف خیالش راحت باشه، حالا اگه اونا میخوان 2-2 هم کنن هرچی. آره دیگه الان 3 تا تیم 5 امتیازی شد. رو داشت اصلا نمی‌داشت به اینجا. آره مشکلی اینه، حس میکنم این نسل مثلا طلایی ایتالیا که این همه بازیکن خوب داشتن، مربی خوبی بالا سرشون نبود، هم تو جام جهانی هم تو این یورو. اینم گلی که دقیقه 94 کاسانو میزنه، اما تو 2 تا تورنمنت هم تراپاتونی بود دیگه. تراپاتونی، اما دیگه فایده نداشت دیگه. اون 2-2 3 تا تیم 5 امتیازی شدن و دانمارک و سوئد به خاطر تفاضل گل بهتر و حالا گل زده بیشتر تونستن به مرحله بعد صعود کنن. تصویری که از این بازی تو ذهن همون میمونه یه همچین چیزی، این تساوی 2-2 که پیش بینی شده بود و حالا گریه‌های ایتالیایی که تو جام جهانی 2002 زیاد دیدیم. این باعث شد که خیلی‌ها بگن اصلا این بازی تبانی بود و تیم‌های شمالی اروپا، اون دانمارک و سوئد با هم دیگه تبانی کرده بودن که ایتالیا رو حذف کنن. یه نقطه تاریک تو تاریخ یورو، اما ثابت نمیشه کرد. مرسی حسین آقا. شما به ما بگین که نظرتون راجع به این بازی مشکوک توی رقابت جام ملت‌های اروپای سال 2004 چی بود؟ آیا واقعا تبانی صورت گرفت یا نه اتفاقات بازی باعث شد که ایتالیا حذف شه و نتونه به مرحله بعد صعود کنه؟ یادتون نره که کانال طرفدار پلاس رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما باخبر شید. تا یک برنامه دیگه، خدا نگهدار.